بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. قال ابو عبدالله علیه السلام. این دنباله همان روایت مسعدة بن صدقه است. می‌فرماید که وقال ابو عبدالله علیه السلام، حضرت فرمودند ان خیر ما ورث الآباء لابنائهم الادب لا المال. پول را البته پدر ارث میگذارد برای فرزند، ملک و خانه و زمین و بقیه مملوکات را برای فرزند خودش به ارث میگذارد، اما بهترین ارثی که میگذارد میفرماید ادب است. حالا مسعدة بن صدقه در ذیل روایت قال مسعده یعنی بالادب العلم، مرادشون از ادب که فرمودن علم است. شاید مقصود همین انتقال فرهنگ است که در عرف ادبیات امروز دنیا و امروز کشور ما و ماها میگیم انتقال فرهنگ از نسلی به نسل دیگر. فرض بفرمایید پدری صدق را به فرزندش تعلیم میدهد، شجاعت را، همت را، کار کردن را، شرف را، اینا ادب است. تعبیر علم هم بر اینها تعبیر غلطی نیست، تعبیر حقیقی است. خب اینا علم است. علم فقط نوشتن فرمول ریاضی و فیزیک و غیره نیست. این علم، اینها علمه، اینها علم حقیقی همین چیزهاست که از نسلی به نسل دیگر منتقل میشه. پس بنابراین حالا مراد از ادب یک چنین چیزی خواهد بود. میفرماید برای اینکه پدران برای فرزندان ارث میگذارند. این ببینید نکته اساسی در اینجا این است که این فرهنگ پذیری که در انسان هست، این از ناحیه خانواده است. در درجه اول از ناحیه خانواده است که اشباع می شود، پاسخ داده می شود. هم واقعیتی رو بیان میکنه که بدانیم ما هر حرکت ما، هر رفتار ما، مشی ما با فرزندانمون تأثیر میگذارد در شکل دهی ذهنیت اونا و شخصیت اونا. هم این وظیفه رو از نظر شرع مقدس، این عرض کردیم مکرر، این در واقع نظام ارزشی اسلام رو این روایات معین میکنه. اهمیت این تعلیم را، این آموزش را، این انتقال فرهنگ صحیح را به فرزندان نشان میده که این وظیفه پدرانه. البته اون وقت به فرزندانم داره این را هم میگه که بدانید اونچه که گیرتون میاد از این ناحیه قیمتی تر است از اونچه که از مال و منال دنیوی از پدران به درس میآورید. بیان این حدیث اینه: ان خیر ما ورث الآباء لابنائهم الادب لا المال. تقوا را، پرهیزگاری را، دوری از گناه را، انس با خدا را، انس با قرآن را، تسلیم در مقابل اوامر الهی را، میل و شوق به
درجات معنوی و خدایی را، توجه دادن به معنویت را، اینا رو ما به بچه هامون باید یاد بدیم. اولین جایی که فرزند، انسان، کودک این چیزها رو میچشه داخل خانواده است. اینا رو باید به بچه ها یاد داد. جلو بچه ها قرآن بخونید، جلو بچه ها دعا بکنید، در مقابل چشم بچه ها از خدای متعال بخواهید دعا کردن و حرف زدن با خدا رو عملا یاد بدید. جلو بچه ها دروغ نگید، غیبت نکنید، طمع به مال رو نشون ندید. اینجوری که شد این بچه اینجوری بار میاد. اگر چنانچه ما غیبت میکنیم، بد اخلاقی میکنیم، اهانت به این اون میکنیم جلو بچه هامون، خودمون رو در مقابل مقامات دنیوی کوچک میکنیم، با خدای متعال اصلا انسی پیدا نمیکنیم. این بچه هم خب تو این محیط پرورش پیدا میکنه، غافل میمونه از این حقایقی که باید فرا بگیره و آشنا میشه ذهن او و روح او با همین کارهایی که ما میکنیم. خانواده این اون رو میفرماید فإن المال یذهب والادب یبقی. این ارزشش بیشتر، مال خب از بین میرود، اما این ادبی که شما به این بچه یاد دادید این با او هست تا آخر عمر، شخصیت او رو چون شکل میده. این سیاقت شخصیت فرزند است، به این بایستی اهمیت داد.